بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام على حبیبنا و مولانا رسول الله و على آله و صحبه و من والاه. سلام و هزاران درود خدمت همه شما عزیزان. هر جای دنیا که هستید همیشه زندگی شاد باشید و پیروز و شادکام. عزیزان، فضل الله ذوالجلال هست بر ما که باری دیگر به ما عمر داد تا ذی‌الحجه رو داشته باشیم. دهه اول ذی‌الحجه و جایگاه این ده روز در پیش الله متعال، خداوند متعال برخی از روزها، برخی از مکانها رو در پیش خودش یک فضیلتی میده و همونطور که ماه مبارک رمضان یک فضیلت خاص خودش رو داشت و در ماه مبارک شب قدر یک فضیلت خاص خودش رو داشت و ماه مبارک رمضان یک ماه عبادت بود، عبادتی که در اون روز و شب با هم در کنار هم قرار داشتن، اما ویژگی خاص مال شبها بود. من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کسی که شبهای ماه مبارک رمضان رو مشغول طاعت و عبادت میشه. بعد شب قدر که ویژگی خاص خودش رو داشت، من قام لیلت القدر، کسی که لیلت القدر شب قدر رو قدردانی میکنه با طاعت و عبادات، غفر له ما تقدم من ذنبه، خداوند متعال همه گناهانش رو میبخشه. بعد از رمضان میاد ذی‌الحجه. این ذی‌الحجه ده روز اول ذی‌الحجه پیش خداوند متعال عزیزترین و محبوبترین روزهای سال هستند و عمل صالح در این روزها یک به هزار هست. هر عمل صالح نیکی که شما انجام میدید، یه لبخندی که میزنید روی عزیزی رو خوشحال میکنید، یعنی اخماتو باز میکنید، انگار که هزار بار این کار رو انجام دادید و اجر و پاداش این رو در نزد الله متعال دارید. طوری که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که در این روزها کار نیکو در نزد الله متعال از هر چیزی با ارزش تر است. صحابه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که خب بزرگترین تلاش و بزرگترین عبادتی که در اون خستگی بود، در اون جهد بدنی بود و همچنین در کنار این تلاش و زحمت بدنی ایثار و گذشت از تمام از جان و مال در گذشتن بود، جهاد در راه خدا، فرمودند یا رسول الله حتی کار نیک در این روزها از جهاد در راه خدا هم با ارزش تره؟ یعنی در این روزها شما نماز بخونید، طاعت بکنید، در این روزها شما برید گره همسایه رو باز کنید، در این روزها شما برید عیادت بیماری رو بکنید، در این روزها شما برید یک انسانی که کارش بنده برید کمکش بکنید، در این روزها شما برید صدقه و خیراتی بدید، در این روزها شما برید یک صدقه جاریه‌ای برای مادرتون که رفته از این دنیا، برای پدرتون، برای گذشتگاتون بذارید، در این روزها شما هر کار نیکی رو بکنید، این اجر و پاداشش از هر عمل صالحی در روزهای غیر از این ذی‌الحجه، حتی اگر اون عمل صالح جهاد در راه خدا باشه، این بالاتر است. یعنی خداوند متعال چقدر به ما لطف دارن که این دهه ذی‌الحجه رو به ما به عنوان یک هدیه و یک ارمغان الهی دادن. حالا وقتی دهه ذی‌الحجه رو نگاه میکنیم، میبینیم که این دهه ذی‌الحجه خب چی هست که این همه خداوند متعال این مکانت رو به دهه ذی‌الحجه داشته باشه. من میخوام که چشمامون رو ببندیم، در عالم خیال پر بکشیم، بریم بالای منا و بالای عرفات. در اونجا چی میبینیم؟ دهه ذی‌الحجه دههی هست که در اینجا حاجیان رفتن به نیابت از من و شما، از همه جای دنیا مسلمون ها، افرادی از حاجیان رفتن، در واقع اینها نائبان و سفیران ما هستند که رفتن پیش خانه خدا. در اونجا همشون کفن پوشیده و در یک
جشن بسیار بزرگی شرکت میکنن. این جشن دنیا بیشتر شباهت داره به چی؟ به محشر یوم القیامت، به محشر روز قیامت که همه از زیر خاک از قبرها برخواستن. الان هر پیش الله متعال میگن لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد و نعمت الملک لا شریک لک. یک روحیه و فضای عجیبی است که خداوند بندگانش رو صدا زده، بندگان لبیک اومدیم خدای ما، و صدای این لبیک گویان بندگان بیشتر چی است؟ الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله، الله اکبر، الله اکبر، ولله الحمد. حمد و ثنای کی رو به اجابت میکنیم؟ الله اکبر رو. الله اکبر، این صدای الله اکبر. شما ببینید ما در تمام روز هی صدای الله اکبر رو میشنویم، از این ور از آن، از اون ور از آن، پنج وقت از آن. از آن هم چه هست؟ شالوده ی از آن هست الله اکبر، الله اکبر. میاییم نماز میخونیم الله اکبر، یعنی در مقابل الله اکبر ما خاضعانه و خاشعانه ایستادیم، کمر خم میکنیم در مقابل الله اکبر، به سجده میریم، بخاری سرمون رو به خاک میمالیم در مقابل الله اکبر. یعنی به الله اکبر، به خدای بزرگمون ما میگیم که ای خدای بزرگ، من در مقابل هیچ احد و ناسی، در مقابل هیچ قدرتی، در مقابل هیچ فرعونی، در مقابل هیچ طاغوتی، در مقابل هیچ دنیا و مال و ثروتی، در مقابل هیچ رئیس و رؤسایی سر بندگی خم نمی کنم، کمر طاعت خم نمی کنم، سرم رو به خاک نمی مالم، خاضعانه نمی ایستم مگر در مقابل توی الله اکبر. در مقابل سایر بشر سرم رو بالا می گیرم. خیلی زیبا بود، دمش گرم. یک بنده خدایی از همین مناطق بلوچستان، یکی از علمای جوان، این رو نظام ولایت فقیه، وقتی میگه نظام ولایت فقیه یعنی چی؟ یعنی مجموعه ای از خونخوارها که میبینید چطور عراق رو تباه کردن، سوریه رو تباه کردن، یمن رو تباه کردن، مکرشون به نیجریه رسید، افغانستان رو داغون کردن، در پاکستان فتنه و فساد به راه انداختن، در تاجیکستان فتنه و فساد به راه انداختن. این نظام دیکتاتوری با این همه قدرت میاد یک بنده خدا، یک عالم اهل سنت رو، آقای نقشبندی رو تهدیدش میکنن، تو زندان میکنیم، فلان میکنیم. این بنده کی است؟ این کسی است که پنج وقت میگه الله اکبر، الله اکبر. این طاغوتی جاهل، یعنی احمقترین انسان روی زمین کیه؟ طاغوت، ظالم. چرا؟ چون که این ظالم در حسابش خدا رو نداره، در حساباتش خدا رو نداره، در نتیجه عقلشیه، عقلش تنها سر دماغش رو میبینه. میاد این فرد رو تهدید میکنه، به زندانت میندازیم، پدرتو در میاریم. این آقا رو میبینیم مرد مردونه نشسته، میگه ما رو از زندان نترسونید، با همون لهجه زیبای بلوچی خودش داره میگه که ما رو از زندان نترسونید، ما از زندان نمیترسیم، ما بندگان الله اکبر هستیم. این بازتاب چه است؟ بازتاب عبادت در زندگی من و شما. باید اینطوری باشه، باید اینطوری باشه. این حجی که ما رو میبره به سوی خودش، این الان عزیزان ما نتونستیم بریم حج، حالا به خاطر این بیماری که بود. خب به این معنا نیست که رکن پنجم اسلام حسش در ما نباشه. حج یک چیزی از این، یک عبادتی از این عبادت‌های دهه ذی‌الحجه حج هست، و این رکن اسلام هست برای تنها برای کسانی که توان رفتن رو دارن. ها
حالا توان فیزیکی و جسمانی بوده، حالا توان مالی و الان که توانی که به اصطلاح راه ها بسته است و دنیا همش به اصطلاح توی یک بحران هست. ما که نتونستیم بریم حج به این معنا نیست که حج نیاد پیش ما. ما نتونستیم بریم حج، این روح حج رو در خودمون داشته باشیم، حس حج رو در خودمون داشته باشیم. وقتی حاجیان میرفتن ما کجا بودیم؟ ما بودیم. ذی‌الحجه که مال حاجیان نیست، ذی‌الحجه مال همه ماست. این ویژگی که در این روزها قرار داده شده مال همه ما انسان هاست که ما در از این روزها استفاده کنیم. این روزها همون روزهایی است که خداوند متعال حضرت ابراهیم رو امر کرد، دستور را داشت تا اسماعیلش رو ذبح کنه. اسماعیل یعنی چی؟ یعنی عصای پیری این پیرمرد. اسماعیل یعنی اون نوبتفلی که خداوند متعال به ابراهیم در زمان پیری داد. تنها امیدش هست که فردا نبوت رو اسماعیل بتونه بچرخونه، فردا اسماعیل استمرار نسل ابراهیمی بشه. الان این اسماعیل دستور کنه توی پیرمردی که دلت به این بچه وابسته شده، نخیر، خدا اینو نمیخواد. خدا نمیخواد دل توی بنده به هیچ چیزی، به هیچ دنیایی، به هیچ کسی، به هیچ شخصی دلبسته بشی، مال اون بشی، احساس بکنی اون هست تو پیروزی، احساس بکنی اون هست تو موفقی، احساس بکنی که اون هست میتونه زندگی تو رو، آینده تو رو حفظ بکنه. نه خیر، اسم ابراهیم اینطوری نیست. اون کسی که آینده تو رو حفظ میکنه اسماعیل نیست، خدای اسماعیل است. پس این اسماعیلی که بهش دلبسته شدی رو ذبحش کن. دستوری است که فقط شنیدنش مو رو بر بدن سیخ میکنه. اما در مقابل کی هست این؟ اینی که دستور رو میگیره، فتن یقال له ابراهیم، این همون نوجوانی بود. یعنی این فرد از همون ابتدای زندگیش انقلابی است. همون نوجوانی بود که چکش به دست، تبر به دست افتاده بود به جون بت‌های ملتش. یک تنه. پس عزیز من، تو خودت رو کم نشمر که من کیم، من تو این سیستم چی کار میتونم بکنم. تو میتونی ابراهیم باشی، بت‌ها رو بشکنی. ما برای تغییر آفرینی در یک جامعه به یک امت نیاز داریم. امت چیه؟ امت تعداد افراد نیست، امت حقه. هر کسی بر حق باشه، هر چند نفر که بر حق باشن امت رو تشخیص میدن، حتی اگر یه نفر باشه. ابراهیم، این ابراهیم کانه امه، خداوند متعال همین نوجوانی که تبر به دست به جون بت‌ها افتاده، همین توی نوجوانی که تبر به دست با زبانت، با عملت، با کردارت میایی این بت‌ها، این امامزاده ها، این طواغیت، این ظالمان، این مجرمان، این وابستگی انسان رو به دنیا، اینها رو میشکنی، این تصورات غلط و غلط رو میشکنی، این بدعت ها رو میشکنی، این کفر و شرک رو از جامعه دور میکنی، رابطه یه بنده رو به با الله متعال مستقیم برقرار میکنی، تو امتی، تو ابراهیمی. ابراهیم با این کارش در این روزها به ما نشون داد که هیچ دلبستگی به غیر خدا نداشته باشیم. ما بندگان کیم؟ بندگان الله. الله ما رو تنها رها نمی کنه. ابراهیم وقتی که این مردانگیش رو برای الله ثابت کرد، فدیناه به ذبح عظیم، خداوند متعال گوسفندی رو فرستاد که ابراهیم سر ببره. ابراهیم سر برد، نوش جونش، تا روز قیامت ما این بزرگ مردی ابراهیم و این موفقیت رو جشن می گیریم. ما هر سال قربانی می دیم بیاد ابراهیم و بیاد این روز. این دهه چه دهه ای هست؟ دهه ای هست که خداوند متعال این مرتبت شرف رو، این جایگاه بزرگ رو،
این نشان افتخار رو بر دوش ما گذاشت. الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. دین کامل شد و اسلام به عنوان دین خاتم انتخاب شد و ما به عنوان استادان جامعه بشریت انتخاب شدیم. پس توی مسلمون انسان کمی نیستی توی این دنیا. هر یکی از مسلمون‌ها به عنوان استاد برای جامعه بشریت انتخاب شده. شهدا علی الناس. استاد ما پیامبر اکرم. خود ما به عنوان استادیت جامعه بشری انتخاب شدیم. کنتم خیر امت اخرجت للناس. شما بهترین امتیان هستید که برای بشریت انتخاب شدید. تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. ویژگی شما احساس به مسئولیت است. در قبال بشر احساس مسئولیت دارید. تلاش دارید بشر رو رشد بدید. آگاهی بشر رو بالا ببرید. تأمرون بالمعروف. معروف و خوبی ها رو در جامعه نهادینه می کنید. و تنهون عن المنکر. زشتی ها و پلیدی ها و حرام و اینها رو از جامعه دور می کنید. این ویژگی ماست. یعنی ما وقتی دم از عبادت میزنیم، پس عبادت ما فقط اون تصور عامیانه برخی از عزیزان که فکر میکنند عبادت یعنی نماز و روزه و حج و زکات و ذکر الله، این نیست. عبادت کل زندگی ما رو در بر میگیره. خداوند متعال وقتی به ما میگه و ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، هدف از خلقت توی انسان عبادت هست. هدف از خلقت توی انسان این نیست که تو بری توی گوشه مسجد بشینی و تمام عمرت رو آقا من در خانقاه نشستم به اعتکاف. ما همچنین عبادتی نداریم. اعتکاف میخوای بشینی، رهبانیت رو میخوای انتخاب کنی، رهبانیت امت من روی یک اسب جنگیست که میری در راه خدا میجنگی. یعنی گوشگیری امت میخوای گوشگیری کنی زیر چکاچک شمشیرهاست. پس این تصور غلط باید از ذهنها بره بیرون. عبادت یعنی فرمان برداری داوطلبانه از الله متعال همراه با یک محبت و شوق دل که این دا این عبادت و فرمان برداری در سایه علم و دانش باشه. بدونی که چیکار میکنی؟ العلم قبل القول والعمل. علم و دانش پیش از قول و عمل هست. و که این همراه این علم و دانشی که تو رو به مرتبه یقین برسونه و باعث بشه که تو در دنیا و آخرت خوشبخت بشی، سعادت جاویدان رو برات بیاره. این هست عبادت. یعنی تمام زندگی رو در بر میگیره. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم میفرمایند بنی الاسلام علی خمس. اسلام بر 5 تا ستون استوار هست. ستون اولش همون کلید دخول به بهشت هست. شناخت الله و پیامبرش. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. ستون دوم اقامه برپایی نماز، دادن زکات، روزه گرفتن و ادای حج برای کسی که توانمندی شده. اینها چه هست؟ اینها اسلامه؟ نه، اینها ستونهای اسلام هست. بعد از اون الایمان و بضع و سبعون شعبه. بعد از اون ایمان یک فضای بسیار بزرگی هست. بیش از 70 شعبه داره. بالاترین مرتبه ایمان همون شهادت الله اله الا الله است. پایین ترین مرتبه ایمان اینی که شما از جای رد میشین، مسیر حرکت رو برای انسان ها، برای حیوانات، برای هر کسی که از اونجا هر حیوانی، یعنی ازالت الاذى عن الطريق، اماطه الاذى عن الطريق، یک اذیت و آزار، هر چیزی که باعث اذیت و آزار
رهگذران بشه. هر چیزی که باعث اذیت و آزار بشه و روی راهی هست اون رو کنار بزن. کثافتی هست، نمیدونم خاری هست، هر چیزی که باشه که باعث میشه از اینجا دو تا خار هستن راه رو تنگ کردن، از اینجا گوسفندای مردم رد میشن، اینو پشموی گوسفندا رو میگیرن، این خارا رو بزنی کنار کن. این از ایمان هست. خب اگر این کار رو نکنم، نه این کار رو نکنم این وجود نداره. هر چیزی که باعث آزار و اذیت بشه گناه هست. خانمی وارد جهنم میشه به خاطر چی؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از خانمی اطلاع دادن که وارد جهنم شده بود، به جهنم رفته بود. چرا؟ گناهش چی بود؟ گربه بیچاری رو گرفته بود تو خونش پرورش میداد، تو خونش بود، یادش رفته بود یا تو خونه رو درش رو بسته بود رفته بود مسافرت، نگذاشته بود این گربه بره خودش دنبال رزق روزیش و نه هم غذاشو تامین کرده بود، این از گرسنگی مرده بود. اینه که ما باید بدونیم که چقدر این رفتار باید، این عبادتی که ما باور داریم عبادت تمام زندگی ما رو برگرفته. از قولوا للناس حسنا، از سخن گفتن ما که باید همیشه سخن من مثبت و نیک باشه گرفته تا حرکت لبهامون، تبسم و کفی و چه اخی که صدقه، که همین که لبخند بزنیم برات چه صدقه هست، تا ذکر خدا علی کل سلام من، هر بندی از جسم انسان روش صدقه هست. یعنی ما بیشتر از 360 بند داریم توی جسممون، برای هر یکی از اینها صدقه هست. باید صدقه بدیم، خیرات بدیم. نمیتونی همینی که به صلاح سبحان الله الحمدلله ذکر الله رو بکنی و عظمت و بزرگی الله رو حس کنی، صفات الله ذوالجلال رو حفظ کنی، حسشون بکنی، یا حداقلش اینی که دو رکعت نماز ضحا رو بخونی، نماز اشراق رو بعد از نماز فجر نخوابی، ذکر الله رو بکنی، تلاوت بکنی، مشغول عبادت باشی تا خورشید بالا میاد و دو رکعت نماز بخونی. چقدر این زندگی باید منظم باشه تا خدای نکرده ما روز قیامت درمانده نشیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم پرسیدن که ورشکسته کی؟ گفتن یا رسول الله ورشکسته اون کسیه که نه پولی داشته باشه و نه سامان و زندگی. اونجای آدم ورشکسته هست، کسی تحویلش نمیگیره. فرمودن نه، ورشکسته امت من این نیست. در امت من ورشکسته اون کسی هست که روز قیامت میاد نماز داره، زکات داره، صدقه داره، خیرات داره، عبادات داره، کوهایی از اجر و پاداش داره، اما میاد اینو فش داده، اونو مالشو خورده، اینو زده، اونو اذیت کرده، اونو آزار و اذیت سبب آزار و اذیت دیگران شده و از اون اجر و پاداشی که داره به این داده میشه، به اون داده میشه، تا اینی که مثلا هنوز طرفدارا زیادن و کسایی هستن که هنوز طلب میخوان، اون وقتی که از گناهان اونها گرفته میشه بر این آقا انداخته میشه، آقایی که این همه اجر و پاداش داد میره جهنم. این چه هست؟ انسان ورشکسته هست. خیلی حرفه. یعنی این ما در یک داد و ستد با خدا هستیم. حکایت تجارتی هست. این بیننده عزیز رو داشته باشیم. بیننده عزیز خودتون رو معرفی کنید در خدمتم. بفرمایید. سلام، خسته نباشید. سلام و هزاران سلام و درود بر شما. آقا محمد گل بفرمایید عزیزم. به نظر شما آقا محمد این عبادت ها چه بازتابی میتونه در زندگی ما داشته باشه؟ بله، همینطوری که هم اشاره فرمودید و زیبا بود، از توحید گرفته تا کوچکترین نیکی به حیوانات. حدیثی رو فرمودید در مورد اینکه یک خانومی اشتباهاً غذای گربه رو نداده بود و اون گربه بعد از مسافرت برمیگرد دیده مرده و پیامبر اکرم فرمودن که ایشون اهل جهنم هستم. من با توجه به این حدیث، کسی که بیگناهان و مظلومان و زن و بچه یمن رو در بازار رو عبیس و بمبارا میکنه، آیا این به بهشت میره یا؟ هرگز آقا محمد عزیز، هرگز آقا محمد عزیز، کسی که انسانی رو میکشه،
چه این کس حوثی های یمن رو کمک کنه برای کشتار انسان ها، چه این کس در خیابان های تهران و ایران انسان ها رو بکشه، هرگز به بهشت نخواهد رفت. بفرما عزیز بزرگوار، خودتون رو معرفی کنید، در خدمتم. سلام علیکم. سلام و سلام خدمت شما بزرگوار. بفرمایید خودتون معرفی کنید و بفرمایید عزیز جان، بازتاب عبادت در زندگی ما باید چگونه باشه؟ آقای عمر، آخر میتونستم اولا تبریک عرض میکنم ایام اربعین موسوی رو. بله. و به خصوص دهه فجر، یعنی دهه اول ذی‌الحجه رو. بله. انشالله همه مسلمان ها از این فرصت طلایی استفاده کنن و عبادت های ناب داشته باشن انشالله. و همینطور تبریک میکنم ایام از قربان تا قدیر رو، دهی امامت و کرامت رو، دهی اسمت رو، که انشالله باز از این فرصت طلایی. استاد عزیز بزرگواری که خودتون معرفی نفرمودید، خدمت شما عرض شود که آقا جواد گل، آقا جواد عزیز، خدا حفظتون کنه. آقا جواد عزیز، من به شما توصیه میکنم شما سری به کتابخانه قلم بزنید و در مورد قدیر، یک کتابهایی که برخی از عزیزان ما نوشتند، اینها رو یه مطالعه بکنید، گمانم بد نیست، حداقل یک فایده از قضیه میبرید. بیننده بعدی رو داشته باشیم، در خدمت شما هستم عزیزم، خودتون معرفی کنید، در خدمتم. سلام علیکم آقای دکتر، خسته نباشید. سلام و صد سلام بر شما عزیز بزرگوار. علی هستم از لندن. آقا علی از لندن، بفرما آقا علی گل. زنده باشی. بازتاب عبادت در زندگی انسان، وقتی انسان دکتر جان خودشناس باشه، خداشناس اول باشه، بعد خودشناس باشه، بعد به صلاح طاعت و عبادت خداوند به جا بیاره، معمولا انسان دلش رحیم میشه، ظلم نمی کنه، ستم نمی کنه، صله رحیم پیدا می کنه، کمک به فقرا می کنه، دل رحم میشه. یعنی اگر انسانی که به صلاح از طاعت عبادت خداوند به دور باشه، اصلا خود به خود غضبناک میشه، عصبانی میشه، ناراحت میشه، کمک به فقیران نمیده، دلش باره کسی نمیسوزه. اینه که هر انسانی مؤمن باید اول اعتقاد پاکش به ذات حق تعالی باشه، فقط الله، دیگر هیچ. بعد از اون دلش رحیم میشه، خلاصه به همه کی میکنه، عبادت میکنه، محبت به دوستان میکنه، خصوصا محبت به پدر مادر میکنه. اینا همه سبب میشه که انسان دلرحم باشه. دکتر جان، البته به نظر من این از همه چیز مهمتره. اگر امری نه، بسیار عالی، بسیار عالی استاد علی بزرگوار. آقا علی، خدا حفظتون کنه، خیلی به نقطه بسیار مهمی اشاره کردن که چطور انسان وجهت وجهی للذی فطر السماوات، من تمام مسیرم، همه توجه هم به سوی خداوند هست که خالق آسمون ها. بله بزرگوار، خودتون معرفی کنید، بیننده عزیز در خدمتی. آقای عمر، ببخشید، در مورد قدیر خوم یه مطلب میخواستم بگم. بفرمایید. بفرمایید عزیزم، بفرمایید، در چه موضوعی ما نیست. آقای تفتازانی جلد 5 صفحه 273 نوشته است که این قدیر موضوع اجماعی است و صحیح. خب. منظور استعمال کلمه وحی در متولی. بله. و در ذهبی نوشته رأیت مجلدن من طرق الحدیث لابن جریر. استاد جواد جان عزیز، خلاصه ماجرا تفتازانی چی گفت و کریم خان چی گفت، بذار خلاصه ماجرا تا از وقت استفاده کنی. خلاصه ماجرا این است که قدیر خم یکی از مسلمات متواتره تاریخ. به معنای قدیر خم یعنی چی؟ یعنی چی؟ در کتاب‌هاشون آوردن. یعنی چی؟ یعنی جایی هست به نام قدیر، چه اتفاق افتاده تو قدیر، چی آوردن؟ خلاصه تن خواهشن. آقای عمرا جانم. آقای عمرا. بله قربان. حرف من این است که برادران اهل تسنن و شیعه. بله. اصل قدیر را و این که در قدیر پیغمبر فرموده من کنتم مولا فازا علی مولا و این که مولا دو معنی دارد، جز متواترات اصلا احدی اختلاف ندارد. یعنی شما میخواهید بگید که حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در قدیر خم حضرت علی رضی الله عنه را به عنوان خلیفه خودشون در انتخاب کردند، درسته؟ من در کتاب الهدى، شما کتاب اینو اونو بذار، شما دارید همین حرفو میزنید، درسته؟ برداشت من درسته؟ چرا بذار خودم بگم دیگه عزیز من، از وقت استفاده کنیم. ببینند ها سر خطن.
از وقت استفاده کنید، بذار من بگم تمام بشه دیگه. بفرمایید. داد نزن، داد نزن. عزیز من، شما میخواهید بگید که حضرت علی رو پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و خداوند به عنوان خلیفه انتخاب کردند، بعدش حضرت علی به دستور خداوند خیانت کرد، حقش رو، حق مسلمش رو نگرفت؟ خجالت میکشید از خودتون با این عقلی که شما دارید، دست بردارید از این چرندیات. بابا جان گذشت، حضرت علی رفت پیش خداش، تاریخ رفت پیش خداش. مرد امروز باشید، مردید امروز رو بسازید و درست باشید. بله بفرما عزیز بزرگوار، خودتون رو معرفی کنید، در خدمتم. بازتاب عبادت در زندگیمون، بفرمایید عزیزم. این بیننده عزیز صدای ما رو ندارن. بله عزیزم، این هم آقایونی که برای همچین روزایی ایشون رو اینا رو تربیت کردن. بازتاب عبادت، وقتی که دلها از خدا دور میشه، وقتی که قرآن در زندگی انسانها نمیشه، همین هست. به جای اینی که بیان به قرآن کریم بچسبن، به جای این که بیایم به احادیث و فرموده های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بچسبیم، افتادیم به جون تاریخ، به جون یه قصه های مندرآوردی که آقای نمیدونم فلان و علان تو کتاباش آورده، بی خود کرده آورده. وقتی که ما قرآن رو داریم، وقتی سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رو داریم، وقتی که ما این تاریخ تاوان پیامبر خدا به ما میگه ترکتکم علی المحجة البيضاء لیلها کنهارها لا یزیغ عنها الا هالک، اونهایی که در این روشنایی سنت و قرآن و تعالیم قرآن و سنت از بین میرن، خودشون رو گم میکنن، سردرگم میشن، اینها رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به عنوان هالک، به عنوان بدبختایی که به اصطلاح غرق شده ها معرفی میکنه. عزیز بزرگوار، خودتون رو معرفی کنین، بازتاب عبادت در زندگی ما چگونه باید باشه؟ سلام علیکم آقای. سلام و صد سلام و درود بر شما بزرگوار. بله بفرمایید، در خدمتم. بازتاب عبادت در زندگی. آقای عمرات، در مورد بازتاب عبادت در زندگی ما، من حرفم این است که اول باید معنی عبادت رو درست معنی کنیم، بعدم بله. بازتابش رو بهش بپردازیم. بله. وقتی شما عبادت رو چطور معرفی میفرمایید؟ آره، عبادت آن چیزی است که انسان در، یا عملی است که انسان با اعتقاد به الوهیت اون انجام بده. مثلا من در مورد خدای متعال نماز میخونم به اعتقاد اینکه خدای منه، بهم میگن عبادت. نه. اما به پدر مادرم احترام میذارم، این عبادت نیست. این احترام را با عبادت نباید خلط کرد. منه. به این دلیل اینو اول حل کنیم، بعد بریم باز. بله قربان. ما یه تعریف دیگری من برای به شما ارائه داشتم در ابتدای برنامه اگر شما همراه ما بودید، که عبادت فرمانبرداری داوطلبانه، یعنی فرمانبرداری که من از اختیار خودم بدون هیچ گونه اجباری، چون که اجبار هرگز عبادت نمیشه، فرمانبرداری دارم همراه آغشته در قالب محبت و عشق به خدایم، که این محبت و عشق برگرفته شده است از علمی که من به اون رسیدم، از دانشی، از اینی که من وقتی میگم شهادت، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا رسول الله، این هست عبادت. این عبادت باید بازتابش در زندگی من چی باشه؟ سعادت و خوشبختی جاویدان، هم در دنیا و هم در آخرت. این رو میگن عبادت، یعنی یک نوع داوطلبانه به در مقابل خداوند متعال ادای مراتب بردگی و بندگی رو ایجاد کردن، نه اینی که ما بریم مثلا غیر از خدا رو داشته باشیم. بله عزیز بزرگوار، یه سوال. من گاهی همون تعریف شما رو میگم، من عبادت یعنی فرمانبرداری داوطلبانه با علم. گاهی من از خدا فرمانبرداری میکنم، گاهی از یه فرمانده نظامی فرمانبرداری میکنه. آفرین. آفرین. خداوند متعال به ما چی میگه؟ اطیع الله و اطیع الرسول و اولی الامر منکم. اطاعت از الله بکنید، اطاعت از رسول الله صلی الله علیه وسلم بکنید، بعد از اون میفرماید و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله و الرسول. اگر در چیزی بین شما و اون کسی که ازش اطاعت میکنید، یعنی اطاعت از غیر الله، یعنی اطاعت از فرمانبردار، در این جزئی که مربوط به زندگی ماست، مربوط به گذران زندگی ماست، نه مربوط به آخرت، اگر در این جزء من از این عبادت میکنم، باید در پرتو
در مرتبه آموزه های قرآن و حدیث باشه و الا لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، هیچ طاعت و فرمانبرداری بر هیچی که از مخلوقان نیست در اون چیزی که معصیت خدا باشه. امروز اگر یک سربازی میاد توی خیابون یک برادر مسلمونش رو میکشه، بگه که به من آقا ولی امر دستور داده، روز قیامت جوابگو هست. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. بفرمایید عزیزم. آقای عمر بفرمایید. برخم به حاشیه نریم، به اصل بس بپردازیم. بله. من میگم یک، از خدا اطاعت میکنم، اصلا تنازع ندارم که به دیگرم به خدا و پیغمبر کنم، بس تنازع ندارم. بله. خدا اطاعت کن، از پیامبر اطاعت کن و از اولی الامر اطاعت کن، تنازع ندارم. بله. این اولی الامر را شما چطور به هر چیز تطبیق به تطبیق میدید، در طول زمان به ائمه تطبیق میدید؟ بله. ولی وقتی بحث 14 معصوم یا 12 امام مطرح میشه و تصاص میشید. آفرین آفرین. باشه، اولی الامر، آیا اولی الامر 12 معصوم هستند یا خیر؟ سوال رو گرفتم، اگر اجازه بدید بینندگان عزیز رو داشته باشیم. بله عزیز من بفرمایید، در خدمت هم خودتون معرفی کنید. سلام علیکم. سلام. من راشدی هستم. بله آقای راشدی بفرمایید، در خدمت هم. خواستم با این موجودتون بنده خدا صحبت بکنم. بله بفرمایید. تماس هست؟ بفرمایید عزیزم، بفرمایید. با این موجودتون بنده در خدمت. سلام و صد سلام و درود بر شما. من دارم راشدی هستم. بله آقای رشیدیم، در بازتاب عبادت بفرمایین. نه ببین، من نسل دیگه دارم عزیز من. بله بفرمایین. میگم ببین، بیننده بعدی عزیزمون رفت، خودتون معرفی کنید خواهشن در موضوع برنامه بازتاب عبادت در زندگیم. سلام آقای عمر. سلام و درود بر شما. محمد آقا محمد از تهران بفرمایید، بازتاب عبادت در زندگی ما باید شد. بله بله، ما در مورد عبادت، بازتابی که عبادت داره، یکیش اینه که ما به خدا نمیگیم. عبادتی که من میگم منظور احترام و تکریم ائمه اهل بیت. بله این موضوع رو گرفتم عزیزم. خواهشن این افرادی که به این صورت با این عقلیت عقده‌ای اومدن بالا که آقا 12 معصوم، شما آقای من، شما یک انسان هستی، خداوند بهت عقل داده، 12 معصوم یعنی چی؟ یعنی شما ختم نبوت رو زیر سوال میبرید عزیز من، یعنی شما مستقیم شیرجه میری 12 بار به خدا کفر میورزی. وقتی که خداوند متعال پیامبر رو خاتم الانبیا معرفی کرده، دیگه 12 معصوم بازی دیگه چی؟ این چرندیاتو از کجا میارید عزیز من؟ 12 معصوم یعنی استمرار نبوت، یعنی اینی که پیامبر اکرم خاتم الانبیا نیست. یه مقدار مخ رو به کار بگیرید عزیزان من. من عزیزانی که با این مشکل دارند و بینندگان عزیز رو به خونده مطالعه یک کتابی آیات بینات، کتاب آیات بینات، یک کتاب بسیار زیبا و شیرینی هست، در کتابخانه قلم هست، ترجمه فارسی شده. نویسنده کتاب یکی از بزرگ علمای تشیع هند بود که خداوند متعال بر ایشون رحمت کرد، راه قرآن و سنت رو در پی گرفت از اینکه هدایت شدند و این کتاب رو نوشتند، آیات بینات، کتابی که در ایران کلن ممنوع هست و در قلم شما میتونید پیدا بکنید، در صورتی که کتابخانه قلم یا کتابخانه عقیده در پیش شما بهش نرسیدید، میتونید به شبکه مراجعه کنید تا دوستانی که در خارج هستن براتون شکل پی دی اف شو بفرستن، این کتاب رو هم بخونید. قضیه این به اصطلاح مزخرفاتی که این عزیزان دارن مطرح میکنن، حالا از روی نادانی و جهالت هست یا از روی حقد و کینه است یا از روی اینی که به اصطلاح میخوان اون حلال باشن و اون حقوقی که میگیرند رو حلالش بکنند، از اینی که به صورت بتونند یه برنامه ایمانی و یک برنامه تربیتی رو به هم بریزند، به صورت عزیزان حتما این کتاب رو. عزیزی پشت خط هستم بفرمایید عزیزم، خودتون رو معرفی کنید و بازتاب عبادت در زندگی باید باشه، در خدمت. سلام علیکم دکتر عمر. سلام بر شما عزیزم. عبادت الله ان القلوب، آدم دلش قرص میشه به الله،
به هر من دون الله گردن کج نمیکنه. آفرین. ولی این علی الله یا نمرود الله یا فرعون الله یا آذرم به خاطر خداهای قلابیشون که سمیتموها انتون به آباهکم هست آقا جواد محمد آقا هزار تا شما خدا دارید، اینها شما رو به جهنم میبره انشالله مگر اینکه هدایت بشید. انشالله که هدایت بشن، شما عمرها رو حفظ کنه، خدا حفظتون کنه عزیز بزرگوار. امیدواریم که همه این دوستان هدایت بشن و همیشه هم باید دعا بکنیم اللهم اهد قومی فانهم لا يعلمون. این بله محمد آدم نمیشه، این جواد ان شاء الله که آقا همزبان من این آدم علمار. عزیز بزرگوار علیکم السلام و رحمت الله، موفق باشین. بله افرادی بودند که میگفتند مثل شما از همونی بودند و میگفتند که خداوند خر خطاب مسلمون میشه بچه خطاب مسلمون نمیشه، اما قلوب بین اصبعین من اصابع الرحمن، دلها در بین انگشتان خداست، در بین دستای خداست خداوند متعال. یه وقت دیدی همینا اینا اگر خودشون به خودشون برگردن، ما در ایران چیزی من بر این باورم که ما در ایران چیزی بینیم به نام دین تشیع نداریم، ما ایرانی هایی را داریم که شیعه زده شدن. امیدوارم دیگه از من بدتر نباشن اینا. انشالله که خداوند هم شما را موفق و معید باشید. الله یارتان عزیز بزرگوار و امیدواریم که خداوند متعال همه این عزیزان رو هدایت بده. اللهم اهد قومی فانهم لا يعلمون. همیشه این دعا رو بکنیم پیش خداوند متعال که خداوند متعال همه اینها رو هدایت بده. اینها در واقع پسرعموهای ما هستند. این نظام صفویت قاسم قاتل بود که اینها رو به صورت پدران اینها کیا هستند؟ پدران اینها افرادی هستند که در زیر شمشیر صفویان شهید شدند و اینها بعدها فرزندانی بودند که به این روز افتادند. همه اینها اصولشون برمیگرده به ایمان. بفرما عزیز بزرگوار خودتون رو معرفی کنید در خدمتم. باستا به عبادت در زندگی ما کجا؟ آقای رشیدی عزیز شما رو هوا هستید، بفرمایید. بله بفرمایید رشیدی بزرگوار، بفرمایید. بله ظاهرا رشیدی عزیز شما مشکل در تماس دارید، انشالله که مشکلتون برطرف بشه و بتونیم شما رو داشته باشیم. بله عزیزان بازتاب عبادت در زندگی ما مهمترین موردی که در به سلام زندگی باید مطرح باشه و بدونیم و این رو بدونیم که اگر ما در قبال اون چیزی که در دوربرمون اتفاق میفته احساس مسئولیت نداشته باشیم، اگر دادنمون برای خدا نباشه، اگر گرفتنمون برای خدا نباشه، اگر محبتمون برای خدا نباشه، اگر دشمنیمون برای خدا نباشه، این به معنای اینی هست که ما چیزی از عبادت یا از دین بهره ای نبردیم و ایمان به هیچ عنوان کامل نمیشه. خداوند متعال به پیامبرش میگه قل انما انا بشر مثلكم یوحى الی انما الهکم اله واحد، من بشری مثل شما هستم، فقط فرق من با شما وحی هست. فمن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربه احدا، کسی که میخواد روز قیامت پیش خداش سرخ رو باشه، فلیعمل عملا صالحا، کار نیک انجام بده، ولا یشرک بعبادت ربه احدا، ده با خداوند متعال هیچ احد و نسی رو شریک قرار نده. اینه که ما بیاییم برای خودمون قصه ها درست کنیم، فلان درست کنیم. البته که کلیپی من دارن در یوتیوب هست عزیزان، رفتم به شخصی رفتم هم را با برخی از عزیزان، رفتیم به جایی که قدیر خم قرار داره، روی جایی که قدیر خم هست در همون جایی که اون حادثه قدیر اتفاق افتاد، این رو براتون شرح دادم، توی یوتیوب هست. و قدیر خم یه درس بسیار بزرگی داره که چقدر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دست پرورده های مکتب خودشون رو دوست داشتن و چقدر براشون احتایل بودن، تا برای این فقط برای حضرت علی نیست، برای همه صحابه، برای همه انصاریان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید حب الانصار من الایمان. وقتمون تموم شده، این بیننده عزیز رو به عنوان آخرین تماس داشته باشیم. عزیز بزرگوار خودتون رو معرفی کنید، در خدمت هستیم. باستاب عبادت در زندگی.
عزیزم شما رو خط هستی، بفرمایید. ظاهرا شما عزیز ما تو باغ نیستید یا نمیخواید تو باغ باشید. در هر حال اینی که ما فقط فکر کنیم که چون ما خدا رو میشناسیم و خدا رو قبول داریم این کفایت میکنه، کافی نیست. شیطان، ابلیس خدا رو و عزت و کرامت خدا رو میشناخت. وقتی میگفت فبعزتی که، خدا رو قبول داشت، عزت کرامت الهی رو قبول داشت و حتی آخرت رو قبول داشت. انذرنی الی یوم یبعثون، منو فرصت بده تا روز قیامت، یعنی روز قیامت. میعاد رو قبول داشت، خدا رو قبول داشت، همه اینها رو قبول داشت. اما چی میگفت؟ قال انا خیر من خلقتنی من نار و خلقته من طین، من از این آدم بهترم. تو اونو از یعنی نجات پرستی، این حسی که در خیلی از جامعه های ما حس جاهلانه ای هست که ما از فلانی ها بهتریم. آقا شهر فلانی آدماشون اینجوری هن. تهمت زدن به اقوام مختلف، غیبت اقوام مختلف، بد و بیرا گفتن ملت ها و اقوام مختلف، اینها همون حس شیطانی نژادپرستانه است که باعث شد که این شیطان از رحمت اله، از رحمت الله مطرود بشه، شیطان لعین بشه، فی الدرک الاسفل من النار، و جاش هم بشه در پایین ترین و در درک سافلین جهنم. فقط به خاطر چی؟ به خاطر این غرور و کبر رو که در خودش داشت. این افراد مغروری که خودشون رو میبینن، این افرادی که به دیگران انا ربکم الاعلا میگن. انا ربکم الاعلا چی؟ یعنی حرف من، بالاتر از حرف من حرفی نیست. اون کسی که میاد به صلاح در یک منصبی در یک جایی قرار داره و همیشه خودش رو میخواد بر جامعه تحمیل کنه، این حرفش هست، حرف من، و بالاتر از حرف من حرفی نیست. این همون نجات پرستی و همون غروری هست که بفرما عزیز بزرگوار در خدمت. سلام و صد سلام و درود بر شما. عزیز من شما وصل هستید، بفرمایید. آخرین تماس، بفرمایید. ببین شما صحبتی دارید میکنید دال بر حقانیت مذهبتون. بله دقیقاً. یه صحبتی میکنه دال بر حقانیت مذهبتون. بله. مستمعین عزیزم، چون من یا کم اطلاع هستیم یا بی اطلاع. بله. اگر واقعا صادق هستید یک مناظره بذارید پیرامون چند موضوع مهم متوجه در تلویزیون، اونم به صورت آزاد پخش مستقیم. آفرین آقای رشیدی عزیز، خیلی ممنون. به پایان وقت هستیم گرفتیم. آقای رشیدی یه نقطه خیلی زیبایی رو اشاره میکنند. مناظره، بله مناظره میشه گذاشت. این سالیان سال هست که شبکه های توحیدی نامه نوشتند برای آقای مکارم شیرازی، برای همه مراجع، و اونها رو به مناظره دعوت کردند. مناظراتی این ور اون ور هم صورت گرفته در شبکه‌های توحیدی، در یوتیوب هست، شما میتونید به اینها مراجعه کنید. تمام کارهایی که به اصطلاح صورت گرفته در این زمینه در یوتیوب وجود داره. متاسفانه یوتیوب در کشور فیلتر هست، اما با فیلتر شکن شما میتونید وارد یوتیوب بشید و اون چیزی که میخواید، مناظراتی که صورت گرفته رو حتما تماشا کنید. من شما رو توصیه میکنم به برنامه‌های استاد باقر سجودی، بر برنامه های استاد باقر سجودی مراجعه کنید. شما که به سلام میفرمایید که در این زمینه اطلاعات کافی ندارید، حتما برنامه های استاد باقر سجودی رو ببینید. توش خیلی وقتا هم هست که برخی از علمای تشیع میاند و مناظره میکنند. در هر حال قضیه بازگشت به سوی قرآن و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم هست. خداوند متعال برای ما قرآنی فرستاده روشن و آگاه. نیازی دیگه نیست که شما برید دنبال مناظرات و فلان بگردید، دنبال حرف من و این و اون هم نرید، برید دنبال قرآن کریم. و توصیه میکنم به شما عزیز بزرگوار حتما سری به کتاب تفسیر تابش آیت الله برقعی بزنید، شهید توحید در ایران آیت الله برقعی، که به اصطلاح به مذهب قرآن و سنت پیوست، و حداقل مقدمه کتاب تابش رو بخونید. نتونستید پیداش کنید، حتما سری به کتابخانه عقیده یا کتابخانه قلم بزنید و کتاب به اصطلاح تفسیر تابش رو در اونجا خواهید دید. مقدمه تفسیر تابش به عنوان یک کتاب مستقل هم چاپ شده، کوچیک هست، زیباست، قرآن برای همه. حتما این رو
یه مطالعه بکنید، یه ورقی بزنید و بیشتری هم بزنید به کتاب‌های جوون رعنای شهید توحید، مرتضی رادمهر، که زندگی نامه ایشون رو هم یک سری بزنید تا ببینیم که بازتاب عبادت در زندگی ما چگونه هست. این تغییر و تحولی که در این بزرگواران ایجاد شد، این همون نماد بازتاب عبادت هست. تمام افرادی که از مذهب تشیع و مذهب ساختگی و پوشالین ولایت فقیه بازگشتن، همه نخبه هایی هستند که پس از اینی که عقل و اندیشه رو به راه انداختن و به قرآن توجه کردن، به سوی نور هدایت قرآنی پیوند. همه شما عزیزان رو به الله منان میسپاریم. وقتمون به پایان رسید و حکایت همچنان باقی است. الله شما را یار باد و یاور.